هیچی، اومدم ایران سال 43 بود. یه خونه‌ای در ماغ‌سوا گرفتیم اجاری آپارتمان. بعد در مؤسسه یه طرحی داشتن، اولین سرشماری ایران سال 35 اجرا شده بود. مواد خامی موجود بود. یک استاد جغرافیا دکتر بدیعی ایشون طرحی گرفته بود تهیه شناسنامه‌های روستاهای ایران بر اساس سرشماری‌ها. یه طرح تحقیقی بود، مؤسسه با این کارش شروع کرده بود. من در اون طرح وارد شدم. اونجا حق الزحمه دکترا 6 تومن بود ساعتی، فوق لیسانس 5 تومن بود، لیسانس 3 تومن بود. ما بر اساس اون یافته‌های سرشماری شناسنامه روستاها رو به صورت فیش تهیه می‌کردیم که بعداً بره. البته کامپیوتری وجود نداشت، ولی فیش‌های مثل چیزایی که قبلا وجود IBM وجود داشت، سوزن می‌زدن و سیخ می‌کردن، مثل اونا تهیه کنیم. من در اون طرح وارد شدم از زمانی که تا برم سپاه بهداشت. با جمع ساعتی کاری که می‌کردم ما 1200 تومان حق الزحمه می‌گرفتم که با همون زندگی می‌کردیم که یه آپارتمان 200 متری گرفته بودم، 250 تومان در خیابان شریعتی ایستگاه عوارضی که مستقیم به اونجا زیاد راه نباشه و بودم تا رفتم سپاه بهداشت. بعد سپاه بهداشت که رفتم، خب اونجا که حقوقی نمیدادن، از خرج خانوادگی میداد اینا، تا اینکه در این وسط با کمک پدر خانم و همکاری پدرم یا خونه خریدیم در باغ سبا. من خانواده‌ام اونجا گذاشتم. در وقتی که سپاه بهداشت بودم خانواده‌ام تو خانه خودم بودن. من خدمتم که تمام شد بعد دیگه مأمور شدم به تبریز. رئیس مدیر پایگاه تبریز بودم. در این مدت خدماتی کردیم خیلی زیاده که نمیخوام بگم، که مثلا از بهداشت‌های روستایی میخوام بگم که یک قلم کاری که به یادمه، در روستای آبشهمد در نزدیک دشت مغان، ما در یه روستا که اصلاً توالت نداشتن مردم و مردا هر جای بیابون و زنها فقط شب باید میرفتن بیرون برای قضای حاجت، ما اونجا چند تا توالت برای این روستا ساختیم. آب نداشتن، ما بشکه می‌ذاشتیم این چشمه، شب آبش جمع می‌کردیم اینا خشت بگیرن و چادر و دیوار و اینا، و برای اینا 3 تا توالت عمومی ساختیم، یعنی که عمومی بتونن اهالی استفاده کنن. و در یک سال آمار بساب بیماری‌های بساب عفونی 80% کم شد با همین 3 تا توالتی که برای اون روستا ما ساخته. چون اونجا یکی از دوستان دکتر نویدی پزشکش بود، این آمار گرفته بود و بعد فرستادن برای مرکز بهداشت، اینا بررسی کردن، تست گرفته بودن اینا، و این یعنی اینقدر موثر بود کارهای بهداشت عمومی که ما اونجا انجام میدادیم. در حال من خدمتمو کردم اونجا هم خیلی با خوب بود و تمام شد. آمدم رفتم مشهد. 3 سال و 30 ماه مشهد بودم. در دوره‌ای که در مشهد تدریس میکردم از طریق بعد از سپاه بهداشت گفتم که من اومدم تهران و از طریق وزارت آموزش و پرورش مدیر تعلیمات عالیه استخدام شدم برای مشهد سال 45 تیر 45 13 تیر 45 من حکم گرفتم به عنوان مدرس جامعه شناسی دانشگاه مشهد. 30 تیر خودمون معرفی کردم. چند ماه بعد 2 ماه بعدم شریعتی به ما پیوست. ایشون هم جنب استاد یار اومد دانشگاه مشهد گروه تاریخ. اون وقت چون گروه تاریخ چیز نبود، جامعه شناسی نبود، من عضو گروه تاریخ شدم، عضو هیئت علمی گروه تاریخ. دکتر شریعتی هم اومد اونجا. آشنایی ما جامعه شناسی خونده بود. جامعه شناسی خونده بود نخونده بود و واقعا نمیدونم. ایشون در تجارت تاریخ خونده بود، البته جامعه شناسی علاقه‌مند بود ولی تحصیل منظمی نداشت. یعنی ایشون بیشتر فعالیت‌های فرا دانشگاهی داشت تا دانشگاهی ولی خب بالاخره یه چیزی گذرانده بود در که من اون وقت نبودم، چون من زودتر اومدم، ایشون بعد اومد. هم وقتی من اومدم ایران و سپاه بهداشت ایشون پاریس بود.
بعد دقیقا نمیدونم ولی اونجا آشنایی شد. اولین کنفدراسیون دانشجویی که تشکیل شد که منم مثلا به عنوان حضور داشتم اونجا، هیئتی هم از انگلیس اومده بودند، همون هیئتی که بعداً در ترورشات دست داشتند و اینا که بعد بخشوده شدن، بعد در دوره انقلاب اعدام شدن، الان اسمشون یادم نیست. اون گروه جزو کسایی بودن که این کنفدراسیون رو در پاریس تشکیل دادن. یادمه که محله ششم یا نزدیک اون مترو مابیون بود یه سالن گرفته بودن. شریعتی رو من اونجا دیدم بار اول، یعنی بعد از مشهد اونجا دیدم که خوب جزو سخنران‌ها بود، بقیه هم سخنرانی کردن دیگه، همینقدر یادمه و دیگه ولی رفت آمد چیزی نداشتیم. آشناییمون در اون دوره اول چیز بود. بله. بعد در دانشگاه مشهد که خوب آشنا شدیم و سال 50 که من میخواستم برم پاریس، در مشهد کنگره فرهنگ بود، یه کنگره از همه کسانی که مقاله داده بودن میرفتن. منم یه مقاله داده بودم، رفتم هم در ضمن این شرکت در این کنگره فرهنگ که در دانشگاه ادبیات مشهد برگزار میشد، در ضمن خداحافظی کنم از همکاران سابقم که همون وقتم باز شریعتی یک مهمانی در خانهش به خاطر من داد و استادای دیگر رو جمع کرد. این دیدار من بود با ایشون تا اینکه بعد که من برگشتم سال 54 نوروز 54 مشهد بودم، ایشون از زندان آزاد شده بود، اومده بود خونه پدرش. 2 فروردین بار دیگر، آخرین بار من در خانه پدرش با دکتر سامی، دکتر مختاری، دکتر زمردیان از مشهد رفته بودیم خونه پدرش، این دیدنی، و دکتر شریعتی رو آخرین بار اونجا من دیدم که از زندان شب قبلش آزاد شده بود و خاطرات زندانش میگو. از جمله یکی از خاطراتش این بود که بازجویی که ازش میکرد یه سرتیپی بود سر کتاب آری چنین است برادر، آورده بود این کتاب رو باش سینجیم میکرد. نه این حسابایی که تو کردی برای اهرام، این سنگ‌ها اینا، این درست نیست. از دکتر شریعتی میگه آقا من پس جرمم ریاضی سیاسی نیست، آزادم کنم برم. این جمله بود که اونجا از دکتر شریعتی من شنیدم. بعد من رفتم پاریس، این سال 50 بود. سال پاریس که برگشتم 54 دیدم که دیگه یعنی در اون مدتی که من رفتم پاریس بیام ایشون زندان بود، از 50 تا 54 که آزاد شده بود. بعد دکتر شریعتی خیلی دلخور بود از من که در ایام زندانش نرفتم به بازدیدش تو زندان، که اونجا دکتر سامی بهش اشاره کرد که دکتر نیکوهر در تمام این مدت ایران نبود. یعنی من 50 که رفته بودم 54 برگشته بودم و دکتر شریعتی بعد متوجه شد اینا. خدمت عرض کنم من از اون گروه نسل آخر استادیارایی هستیم که با امتحان استادیاری اومدیم دانشگاه تهران زیر نظر دکتر صدیقی. در زمستان سال 46 ایشون آگهی داده بودند در روزنامه که استادیار میخوان و من از مشهد که اونجا مدرس بودم اومدم تهران و امتحان دادم و خوشبختانه در اون امتحان قبول شدم. بعد از اینکه 1 سال در مشهد منتظر بودم که یک جانشین برای من بیاد که من دانشجوها را بسپارم دست او و بعد بیام، سال 48 اول سال 48 من اومدم دانشگاه تهران، خودمون به دکتر صدیقی معرفی کردم و از فروردین 48 تا مهر 50 من با ایشون در یک اتاق گروه جامعه شناسی در دانشگاه ادبیات دستیار ایشون بودم. خوب در این 30 ماه خاطرات خیلی خوبی از ایشون دارم، یعنی 2.5 سال در حقیقت. و ایشون در حقیقت نه استاد، مثل یک پدر بود، نه برای من، برای همه فامیل علوم اجتماعی که خودش در واقع بنیانگذار این رشته بود در سال 1316 در دانشگاه تهران، سالی که من متولد شدم. یعنی برای من یک حسن چیزی بود که در سال تولد من رشته جامعه شناسی در دانشگاه تهران توسط دکتر صدیقی تأسیس شده و ایشون عنوان جامعه شناسی رو، واژه جامعه شناسی رو به جای علم الاجتماع به فرهنگستان پیشنهاد میکنه و تصویب میشه. یعنی تا قبل از اون علم الاجتماع بود. کتابای آقای مهدوی که داره در رشته جامعه شناسی علم الاجتماع و نه جامعه شناسی. خلاصه جامعه شناسی در واقع ایشون بنیانگذار و این رشته بود و
مورد احترام همه بود. شخصیت بسیار بسیار لطیف و استواری داشت، یعنی هم بسیار ظاهر شکننده به نظر می رسید ولی در واقع بسیار استقامت داشت. و یه خاطره از ایشون بگم، زمانی که در ورودی سال 49 که دانشجوها میخواستن بیان ثبت نام کنند، من دستیار ایشون بودم و خب اون سال‌ها خبر دارید که علوم اجتماعی، جامعه شناسی به خصوص، یک مقبولیت خاصی بین دانشجوها داشت در تمام دنیا، در اروپا، آمریکا، فرانسه، ژاپن، و بحران‌های اجتماعی هم از همین گروه‌های جامعه شناسی بیرون اومد. دانشجویی اومد که من پروندهش رو رسیدگی کنم و پاراف کنم بفرستم آقای دکتر صدیقی امضا کنن که ایشون ثبت نام کنه. من در پرونده ایشون برگه قبولی دانشگاه یعنی کنکور دانشگاه رو ندیدم. بهش گفتم آقا این برگتون نیست. ایشون گفت من سپاهی دانش ممتازم، اعلیحضرت فرمودن بیان دانشگاه. من که در صحبت بودم آقای دکتر صدیقی که بالای اتاق پشت میز بود متوجه جریان شد و آمد جلوی این دانشجو. گفت آقا جان بفرمایید. ایشون گفت که بله من دانشجوی ممتازم، اعلیحضرت گفته که بیام، فرمودن که بیام دانشگاه. ایشون دست داشت رو سینه‌اش گفت بله اعلیحضرت فرمودن شما بیایید دانشگاه، نفرمودن بیایید جامعه شناسی. همینجور ایشون رو بیرون کردن. ایشون در واقع میخواست دور زدن قانون رو جلوش بگیره که از چیز حق دیگه ضایع نشه، به حق دانشجویی که کنکور داده بودن و داوطلب خیلی زیاد بود، ولی بدون اینکه بی احترامی کرده باشه. گفت اولا اعلیحضرت فرمود و نفرمود. همین گفتن فرمود نفرمود در واقع اون هم روحیه‌اش نشون میداد، هم ادبش نشون میداد و خلاصه قضیه ختم به خیر شد. و این خاطره رو من ازش دارم که میشه کارهای خوب رو با به اصلاح درستی و با متانت و بدون خشونت انجام داد و نتیجه گرفت. در هر حال این یه خاطره من بود. خاطرات زیادی از ایشون دارم. در طول چند سالی که بودیم ایشون به من محبت داشت و من هم بهش احترام دارم. همه اعضا بدون استثنا، همه اعضای جامعه شناسی ایشونو نه فقط استاد به پدر خودشون میدونستن. به ایشون این لطف و مرحمت رو نسبت به استادان، استادیاران و دانشجوها داشت. وقتی که گروه تشکیل میشد در همون مؤسسه مطالعات تحقیقات اجتماعی بالای کتابخونه اتاقشون بود، تک تک صندلی ها جای مشخص داشت. هر کس که می آمد باید جای خودش می نشست. احسان نراقی باید جای خودش میشست، جمشید بهنام باید جای خودش میشست، شاپور راسخ، نادر افشار نادری، فیروز توفیق و همینطور سلسله مراتب، غلام حسین توسلی، باقر سارخانی، آقای دکتر کتبی و بنده. یعنی هیچ کسی نمیتونه این نظم رو بدون که ابلاغ کنه، بدون که بخشنامه صادر کنه، همه رعایت میکردن. در حال این خیلی خیلی خاطره است. من یادش بخیر که امروز تولدشه، 112مین سال تولدشه. در حقیقت امروز ایشون متولد 12 آذر 1284 شمسی هستن. بله ما تدریس میکردیم. من البته اول که اومدم خب چیز نداشتم، دو درس خیلی جابلقا برای من گذاشته بود، جامعه پزشکی، جامعه حقوق، خب برای فوق لیسانس. من از پسش برآمدم چون در واقع از پاریس تازه اومده بودم، تازه نوست بودم، دانشجوام خیلی علاقه بودم، 15 تا دانشجو داشتم. و بعد سال بعد دیگه من رئیس مؤسسه شدم. تیر 54 من حکم ریاست مؤسسه رو گرفتم، سرپرست شدم. بعد از کتبی قبل از من بود، بعد من شدم و بودم اونجا که تا مدیر گروه جامعه شناسی انتخاب شدم. بعد 56 57 هم که سازمان ملی دانشگاهی‌ها ایجاد شده بود، مقرر کرده بود که رؤسای دانشگاه‌ها باید انتخابی باشند که من انتخابی از 36 عضو با 33 رأی که الان اینجا سندش هست رئیس دانشکده انتخاب شدم. حکمم وقتی به من ابلاغ شد که فردای اینکه شاه اومد سال 57 16 مهر 57 معمولا میاد دانشگاه رو افتتاح میکرد، شاه اومد دانشگاه رو افتتاح کرد، آخرین افتتاحش بود، رفت، من حکمم فرداش اومد. یعنی تا اون وقت حکم منو دکتر شیبانی در تعلیق نگه داشته بود که شاه بیاد دانشگاه افتتاح کنه و این فشاری که از هیئت علمی آوردن بهش، نامه نوشتن به کیهان اینا که ما ایشون انتخاب کردیم، شما یه سرپرست دیگه گذاشتید اینا، بالاخره ایشون اجباراً حکم منو بعد از افتتاح دانشگاه داد و من تا اردیبهشت 58
که استعفا دادم 2 روز بعد از ترور مطهری، مرحوم مطهری، من استعفا دادم 14 اردیبهشت و دیگه اومدم کنار. بعدم که 2 سال بعدم انقلاب فرنگی شد و دانشگاه به کلی تعطیل شد تا سال 60 آخر 62 پاییز 62 مهر 62 دانشگاه که بازگشایی شدند، من دیدم که همه به حکم درس و اینا براش انتخاب شده، برای من درسی نذاشتن. بعد فهمیدم مدیر گروه آقای دکتر وثوقی شرم داره که به من بگه، خجالت میکشه که به من بگه که آقا شما ممنوع کلاس شدید و اینا دیگه هیچی دیگه. بعد دیگه محاکمه‌های قضایی دادگاه پاکسازی ها شروع شده بود که من دیگه بیرون اومدم از آخر، یعنی من حکم 14 فروردین سال 63 گرفتم، ولی تا آخر اسفند 62 حساب چیز بودم، حکم چیز داشتم. حقوق اسفندی که به من پرداخت کرده بودند، چون پاکسازی از اول اسفند بود، حقوق اون اسفند رو بعداً از پاکسازی، از بازنشستگی دوره پاکسازی من کم کردن دانشگاه. اول اخراج کردن، بعد من به اعتراض کردم. البته اعتراض که چون همه چیز اتهاماتی که بسته بودن واقعا ساختگی بود دیگه، من به همه چیز کردم، جواب دادم. گفتم شما با فلان کس دوستی؟ گفتم من به این دوستی افتخار میکنم. گفتن شما 800,000 تومان وام گرفتید؟ گفتم نه خیر، من 300,000 تومان وام گرفتم. رئیس دانشگاه به بانک عمران نوشته بود آقای دکتر نیکوهر که 75 برابر حقوقش 800,000 تومانه به وام معرفی میشه. ایشان گرفته بودن اون 800,000 تومان. گفتن شما؟ گفتم نه، من 300,000 تومان وام، چون حتی میتونستم 600,000 تومان بگیرم وام مسکن، چون مثل همه. ولی من چون احتیاج نداشتم، یه خونی داشتم فروخته بودم، 300,000 تومان کم داشتم و همون 300. و به اون بانک هم گفته بودم که آقا بگی، یه خانومی بود همشهری ما بود، گفت آقا بگی این 4% بهره داره، سود داره، بگیریم وامو. گفتم نه آقا خانم، من به 300 احتیاج دارم، چون شاید با اون 300 یه همکار دیگر من صاحب خونه بشه. واقعا هم اینطور بود. هیچی. بعد اینا نوشتن، من گفتم نه، من سرم در کتاب بود نه در حساب، باید اون 300,000 تومان دوم میگرفتم. 400 با اون قاضیه نوشتم 400 تا سکه می‌خریدم که 40 سال حقوق استادی دانشگاه بود. من سرم در حساب بود نه در کتاب، ببخشید. همین. اینا رو که نوشتم دیگه، اینا هم گفتن ایشون عناد می‌ورزه، هم که دیگه دیدن چی بگن. کردن بازنشستگی با از دانشیاری به استادیاری و با 20 سال خدمت. من اومدم بیرون. اون سالها کتاب تکاپوی جهانی من، یعنی در سالهای انقلاب فرنگی، خیلی سوکسه پیدا کرده بود. با تیراژ 10,000 11,000 در 6 ماه تمام میشد، طوری که در 3 سال، در 2 سال نیم انقلاب فرنگی این کتاب 60,000 نسخه فروش رفت. آقای جعفری نشر نو چاپ کرده بود. جزو 2-3 کتاب موفق اون سالا بود. من این فرصتی که این پیروزی، این موفقیت این کتاب رو با دانشجوام جشن بگیرم رو از من گرفتن و من یکی از حسرت‌های بزرگ زندگیم این بود که بعد از باز شدن دانشگاه نتونستم برم با دانشجوام صحبت کنم و درباره موفقیت این کتاب که من 1000 ساعت روش کار کرده بودم در ایام انقلاب فرنگی و این کتاب چاپ شده بود. خیلی چاپ موفق داشت، 5-6 بار 7 بار چاپ شد پی در پی با تیراژ 11,000 نسخه 10,000 نسخه. و دیگه من دکتر توکلی دعوت کرد تئاتر. خب من نمیشناخت، فقط اسمش شنیده بود اینا، دکتر توکل، محمد توکل. گفتم که من به احترام شما اومدم اینجا که بگم نمیام. گفتن چرا؟ گفتم من امتحان دادم، اومدم دانشگاه تهران با زمان دکتر صدیقی و دیگه از در پشت نمیخوام جایی برم. واقعا میتونستم دانشگاه آزاد برم مثل بقیه 30 سال خدمت کنم، حقوق بازنشستگی، ولی نه، نشستم فقط با کتابم زندگی کردم. و حالا در حین بینی که این داستان دادگاه چیز بود، پاکسازی بود، وزارت دادگستری یه آگهی داده بود مترجم رسمی زبان فرانسه میخواست. من اینو دیده بودم. خانمم اصرار کرد که تو برو اسم بنویس. در واقع عقل منفصل من. ایشون فکر میکرد که میخوره به جایی برسه. من گفت برو. من رفتم ثبت نام کردم، واقعا به توصیه ایشون رفتم ثبت نام کردم. ولی موقعی که امتحان میدادیم دیگه تیر سال 63 بود که من دیگه 3 ماه بود پاکسازی شده بودم. یه روزی خیلی سرماخورده و سخت و تبدار روزی بود که رفتیم دبیرستان البرز. 115 نفر شرکت کرده بودند، 13 نفر یا 15 نفر میخواستند مجموعاً.
من در اون امتحان مترجمی رسمی زبان فرانسه شرکت کردم. 2 هفته بعد به من نامه اومد که شما در کتبی قبول شدید، بیایید برای مصاحبه. وقتی که رفتم اداره فنی، اعضای هیئت ممتحن نشسته بودن، دکتر مرتضی کلانتری، ایشون جز یکی از اون ممتحنای زبان فرانسه بود و مترجم بسیار درخشان در حقوق، ایشون وکیل بود. ایشون جز یکی از اون ممتحنا بود. اینا هر سه ممتحنا به پای من بلند شدن. من وقتی وارد شدم، من وقت 45 6 سال بیشتر نداشتم، ولی به خاطر این کتاب تکاپوی جهانی، اینا همه رو خونده بودن. اصلا از من درباره چیزی، فقط درباره ژاک شنزوری و این کتابو اینا از من پرسیدن. گفتم که بله، من الان مشغول ترجمه خاطرات رمونارا هستم و اینا. من قبول شدم. بین 15 نفری که میخواستن 13 نفر قبول شدن و من نفر دوم بودم. تا اینکه سال 64 دیگه اجباراً یکی از دارالترجمه‌ها مترجم فرانسهش فوت شده بود و توسط دخترم که میخواست بره فرانسه مدارک ترجمه کرده بود برای من پیام فرستاد که ما اینجا یه اتاق و یه کار و میز و اینا، یه پست خالی برای مترجم زبان فرانسه میخوایم. خلاص من رفتم چند ماه، 1 سال 2 سالی مترجم رسمی فرانسه بودم. ولی بعدی که دیدم که از این کار واقعا چیزی یاد نمیگیرم، ولی خب همونجا من ضمن مدارک رسمی ترجمه علمی هم میکردم، خاطرات ریموران رو همون وقت ترجمه میکردم دیگه. از سال 67 که سیل بزرگی اومد تجریش، من آخرین روز کاریم بود. اون روز یادمه که یک سند وکالت ترجمه کرده بودم، توسط خانمم فرستادم برای دارالترجمه آذر که ایشون پولش گرفته بود بیاد. این سیل اومده بود. دیدم که از اون تاریخ بعد دیگه اون کارم گذاشتم کنار، فقط کتاب و کتاب و کتاب. البته بگم بعدا من دعوت شدم به دانشگاه علامه طباطبایی دوره دکتر عبداللهی، اجباراً به خاطر فلاشی چشمم، فلاش جرقه میزد از نظر کثرت کار و اینا، ناچار شدم یکم کار ترجمه رو پایین بیارم و برم. چون علتش هم این بود که صبح زود که پا میشدم ساعت 4 5 صبح کار کنم، چراغ که میافتاد رو کاغذ، این برگشت نور از روی کاغذ بهش باعث شده بود که شبکیه در واقع آسیب ببینه. در اثر روزی 16 ساعت من کار میکردم، هم کار ترجمه بعد دار ترجمه اینا، و مجبور شدم که 10 سالی برگردم تدریس کنم. در این فصل 2 تا مؤسسه ایجاد شد. مؤسسه پژوهش تامین اجتماعی ایجاد شد، بعد مرکز ملی مطالعات سنجش افکار عمومی ایجاد شد. هر دو این مؤسسه از من دعوت کردند برای همکاری که رفتم در دو مصاحبه شرکت کردم و دیگه اونجا کم کم در هر دو مؤسسه 2 3 روز اینجا 2 3 روز اونجا. یه سالم یه دورم یه طرحی رو درباره پژوهشگاه نیروی اجرا کردم که خیلی خوب بود روی لامپ‌های کم مصرف. داستانش این بود که پژوهشگاه یعنی توانیر حدوداً 10 میلیون واحد لامپ کم مصرف از چین وارد کرده بود و اینا کیفیت نداشتن و رو دستش مونده بود و فروش نمیرفت، مردم ناراضی بودن. در اون مؤسسه یه طرحی رو گذاشتن برای بسترسازی فرهنگی که عنوانش ما دادیم برای مصرف لامپ‌های کم مصرف، و لازم بود که در این طرح حتما یه استاد دانشگاهی که دکترا داره سرپرست باشه، چون بقیه همه چیز بودن، همکارای ما فوق لیسانس بودند و اینا. آقای دکتر محمد فاضلی که بعداً خب استاد الان خیلی برجسته شد، آقای محمدرضا کلاهی که الان استاد خیلی برجسته است، خانم رفعت‌جا. ما این تیم رو تشکیل دادیم اونجا و تمام امکانات هم پژوهشگاه نیرو در اختیار ما گذاشت. 3 سال ما این طرح اجرا کردیم. بعد از پایان طرح از من خواستن ادامه بدم، ولی من دیگه خسته بودم و فقط در کار نظرسنجی بودم. از اول آقای دکتر خاتمی تا دوره دوم آقای احمدی نژاد 17 سال تقریبا من کار نظرسنجی انجام میدادم که از سال 90 دیگه به خاطر کمردرد و اینا خودمو کاملا بازنشسته کردم و کار بیرون رو به کلی تعطیل کردم. اول انقلاب که شد خدمتتون بگم، دکتر احمد توسلی ما بچه‌ها فرزندانمون، دختران من، دختران ایشون مسیر رازی میرفتن. بچه آشنایی ما بیشتر از دانشکده اونجا بود. البته دانشکده هم یکدیگر می‌دیدیم زیاد، ولی من بیشتر تو گروه تاریخ با هما ناطق و زریاب خویی
رفت آمد داشتم، گاهی هم به گروه زبانشناسی، ولی در گروه زبانشناسی از طریق دخترانمون با هم آشنا شده بودیم. آقای دکتر توسلی دچار یک دپرسیون عجیب، یعنی یک افسردگی عجیب شده بود سال اول انقلاب. خب همه ارزش هایی که او روش سرمایه‌گذاری عاطفی کرده بود، علمی کرده بود، همه در واقع برباد میرفت. کم کم البته ایشون جای خودش رو پیدا کرد، عضو فرنگستان شد و اینا قدرش رو شناختند، ولی ایشون هیچ وقت کراواتش از گردنش باز نکرد، با آخر با کراوات میرفت. و ایشون در دوره‌ای که استادا رو پاکسازی کرده بودن، مثلا یکی دو تا از استادای دانشگاه ادبیات که اینا خانواده پر اولادی داشتند و یهو همه از این منابع مادی زندگیشون قطع شده بود، ایشون از طریق آشناهایی که داشت و اعتمادی که بهش داشتن یه کمکی به این خانواده ها میرسوند تا اینکه پاکسازیش تمام. حالا ایشون جا افتاده بود، تقریبا فعال شده بود. حالا من دوره دپرسیون من شروع شده بود. ایشون به خاطر این بیشتر می اومد سراغ من و اینو که روزی که دعوت شده بود به تبریز خونی آقای دکتر سرکاتی، اومد از من خواهش کرد که با هم بریم. ما یه سفری با اتوبوس با ایشون رفتیم خونه دکتر سرکاتی. خانم باقری، دکتر باقری که همسر دکتر سرکاتی بود که از جزو چهره‌های ماندگار آمد و خیلی پذیرایی گرم و خیلی. در این چند روزی که در تبریز بودیم، در کتاب فروشی تهران که کتاب منم که تبریز چاپ کرده بودم اون کتاب فروشی بیشتر میفروخت، ایشون یک کتاب قدیمی پیدا کرده بود، یک کتاب سنگین چاپ هند بود یا چی بود، فارسی. ایشون معمولا یا وسواس خاصی داشت که یک کتابی که می‌خرید ورق به ورق نگاه می‌کرد، ورق میزد کاملا کتاب سالم باشه. ایشون یه 100 ورقی را که نگاه کرد، من دیگه حوصله‌ام سر رفت، گفتم برم یه راهی برم بیام. بغل اون فروشگاه یه کارگاه فرش بود، یکی نفر نشسته بود مثل نمایشگاه فرش میبافت. من ایستادم، این یک رد فرش ریز بافت رو بافت از اول تا آخر. برگشتم دیدم هنوز آقای توسلی داره کتابشو ورق میزنه. خلاصه کتاب رو خرید، به قیمت اون روز مثلا 400-500 من خیلی پول بود. ایام 75 که ایشون خبرش رسید، به شب خبرش رو یکی از دوستا به من داد که میدونی تفضلی رو مثلا کشتن. ولی اون شب یکی از استادای دانشگاه که دوستی منو با ایشون میدونست، ساعت 10-10:30 شب به من زنگ زد، خبرش داد که من فردا رفتم خونه، دورش دیدم نه هیچ کس نیست، دخترشو برده بودن. که بعد دیگه مراسمش شروع شد، فهمیدیم که در حال این خبر رو میرسه و ایشون به این ترتیب واقعا یه فاجعه بزرگ برای فرهنگ ایران، برای زبان فارسی ایران و برای انسانیت اونجا که من دیگه واقعا قلبم میشکنه. که این سال 75 بود، درست همون چند ماه بعد از فوت پدرم بود که دیگه بعدم دیگه شروع میشه دیگه قتل‌های زنجیری.